به نام خداوند بخشنده مهربان سلام عرض میکنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. حالا توانایی این که به این درجه از عرفان برسی که ببینی بانک ملت خاور 30,000 میلیاردی، بانک ملت 170,000 میلیاردی واقعا فرصت یا داری اشتباه میکنی، این یعنی تسلط و مهارت به سیستم معاملاتی، تسلط و مهارت به بحث کارایی اطلاعات، تسلط و مهارت به دانش تحلیل بنیادی و تکنیکال، اعتقاد و ایمان داشتن به خودت، عزت نفس قوی، اعتماد به نفس و عزت نفس. تصمیم راسخ بگیری که میخرم نگه میدارم تارگت هر کدوم 100%. پس چند تا درس مهم داشتیم ویدیو. یک، همه چیز در حال تغییره. انسان به هر آنچه که به دست بیاره قدرش رو نمیدونه و چیز جدید میخواد. این در زندگی و در بازار مالی صادقه. برای اینکه تصمیم درست و مهم و عالی بتونید بگیرید، دائم باید در حال یادگیری باشید و این تغییرات رو بدونید و این مرز تشخیص این که شما فرصت رو تشخیص دادی یا نه اشتباه داری میکنی بسیار بسیار پیچیده است. در اینجا میآموزم نحوه درست فکر کردنه. معلم اول یا ارسطو کسی بود که نحوه درست فکر کردن و علم زیبای منطق رو به همگان آموخت. کتاب منطق دبیرستان در رشته انسانی، کتاب منطق سوری آقای خانساری جهت مطالعه بیشتر توصیه میشه. منطق رو ارسطو معلم اول بود، اما نیوتن جاذبه رو کشف کرد. آیا به وجودش آورد؟ نه، وجود داشت. منطق هم وجود داره. مثل تمام اعضای بدن ما که همه روزه در حال حرکتن، در حال اجرای کارشون هستن، وظایفشون، اینم همینه. ذهنم همینجور ناخودآگاه فکر میاد. شما فقط میتونید افکارتون رو هدایت بکنید به این فکر نکنم، به این فکر کنم. ناخودآگاه عمل فکر کردن. حالا شما عاقلی، آموزش میبینی، سطح دانایی تو میاری بالا، آگاهی تو میاری بالا، مسیر درست رو پیدا میکنی، میفتی تو خط درست. افتخار دارم خدمت هستم از مشاوره از دکتر مالی داری مشوره میگه تو این زمینه، تو همه زمینه ها باید این کارو کنی. همه زمینه ها باید این کارو بکنی. هر چیزی که اصل مهم منه، هر چیزی که سودش بیشتر از هزینه باشه، شک نکنید باید اون کار انجام بدید. شما برای اینکه بتونید یک معامله‌گر موفق، منظم، ثروتمند و عالی باشید در بازار جهانی، در بازار بورس، در بازار کریپتو، هر کجا، حتما بایستی خیلی بزرگ باشید، خیلی قوی باشید، خیلی شجاع باشید، خیلی جسور باشید و اصلا و ابدا نبایستی مسائلی که پیرامون زندگی به صورت عادی داره رخ میده بتونه اعصاب شما رو، روان شما رو تحت تاثیر قرار بده. این که من برای این معامله این همه تلاش کردم، این همه زحمت کشیدم، این همه تحلیل کردم، بچسبم، وابسته این بشم، بعد پافشاری کنم، بعد بخوام انتقام بگیرم، بعد بخوام جبرانش کنم، بعد اینا همه خطرناکه. تریدر باید بتونه در یک لحظه توجیه بکنه که خرید خوبه، در یک لحظه توجیه بکنه که فروش خوبه، در یک لحظه توجیه بکنه نگهداری خوبه. و اگر اشتباه کرد بپذیره درس بگیره ادامه، اشتباه کرد بپذیره درس بگیره ادامه. اصلا نباید گیر کنه. این شروع یک معامله گریه. این ابتدای رشد شخصیتی برای آماده شدن بستر معامله کردن تو بازارهای مالیه. این ابتدای مسیر موفقیته. و این رو به شما بگم هیچ چیزی ثابت نیست، همه چیز در حال تغییره. و اگر این ویدئوی آموزشی رو قشنگ درکش بکنید، تمام مشکلاتتون در بحث معامله‌گری حل میشه. ویدئو در خصوص انتظاراته. این رفتارها تا زمانی که تو زندگی درست نشه، تو بحث معامله‌گری هم درست نمیشه. این به معنای ریسک کردن نیست، این به معنای دیوانگی است. چیزی که بتونه به شما آسیب بزنه یعنی عزت نفس شما خرابه، یعنی اعتماد به نفس شما زیادی بالاست. این میتونه خطرناک باشه. در بازار مالی زمانی که انتظارات به حداقل رسیده، انتظار داشتی قیمت 10,000 میلیارد کف باشه، رسیده 9,000 میلیارد، رسیده 8,000 میلیارد، عملکرد مالی دائما داره رشد میکنه، رشد سودسازی، رشد فروش، یعنی فقط داره بهت یه فرصت میده. فرصت ها رو دریاب. هر چی که تو ذهنت بود، شنیدی، الان میدونی، بهت میگن، یاد میگیری، پاسخ 100% درستش نزد کیه؟ بگو نزد آقای خسروانیه، نزد طبیعته. اولین کاری که توی فلسفه انجام میدن
نظر شما هم همینه نه؟ اون کمسوه از این بهتره. این عجب رنگ افتضاحیه. اولین چیزی که تو فلسفه میگن آقا بیا اول معنی کن که این حرفی که میزنی یعنی چی. حالا من این یه تیکه رو میخوام معنی بکنم تا زمانی که کامل مسلط نشدیم وارد نشیم. اصلا تو مسلط شدن به معامله گری، مثلا میخوای وارد بازار به سلامتی، چیزی خورده به سر تو یا مثلا از اون بدتر خورده به سرت یا اصلا اوضاع اصلا انقدر عاقلی که رفتی میخوای وارد این بازارا بشی. خب اشتباه معامله گری بسیار بسیار خطرناک. پول قرض گرفتن، اعتبار گرفتن، اهرم استفاده کردن، ضریب اهرم 1 به 10 و بری بکنی 1 به 100، بری بکنی 1 به 1000، بری بکنی 1 به 2000. اینا هم میدونن دیگه، ایرانی از این کارا میکنه، خارجی که از این کارا نمیکنه. 1 به 50 اون توسعه یافته است. اینا بدیهی، اینا هم آموزش‌های دانشگاه بوده. شما برای چی آفریده شدید؟ شما برای چه خدمتی خلق شدید؟ شما چه استعدادی دارید؟ چه توانایی دارید؟ چه مهارتی دارید؟ این اولین و مهمترین رکن زندگیه. ارزش رو طلا ایجاد نمیکنه. طلای واقعی رو شما باید بتونید خلق بکنید از طریق ابزارهایی که در اختیار دارید، از طریق نتیجه کارتون که خدمت به جامعه و مردمه. پس کسی تو این دنیا موفق میشه که بفهمه طلای وجودش چیه و چه طلایی رو میتونه به دیگران عرضه بکنه. اعتماد به نفس وقتی به دست میاد که اطلاعات فرد راجع به اون حوزه کامل باشه. زمانی میتونید بگید که اعتماد به نفس من درسته که نسبت به موضوعی که دارید روش کار میکنید اشراف کامل داشته باشید. و یکی از بحث‌های آموزشی خیلی مهممون هستش که ما بایستی چیکار کنیم؟ ظرفیت همه کار رو داشته باشیم. اما اگه میخوایم کار کوچیکی بکنیم no problem, it's okay. پس رو خودتون کار بکنید، توانایی برقراری ارتباط، اجتماعی بودن و از همه مهمتر پس همه اینا چیه؟ پذیرش هر چیزی و ارتباط برقرار کردن با اوست. این تنوع بخشی، این تفاوت، این زیبایی زندگی است. و یکی از بدترین کارهایی که خواب بودی فکر کردی میگیری میخوابی، من اینجا میذارم بخوابی باید پلی رو ثابت کنی بگیری بخوابی. فکر کردی وسط آموزشی من میتونی چرت بزنی پیرشی به خدا، باز دست به اون موبایل دست نزد، این بچه ها میمونه هی بعد میگم این کار نکن، کار بکن. همیشه فرصت داشته باش، همیشه دستت باز باشه. احساس این که من دستم بازه، من آزادی عمل دارم، به شدت احساس خوبیه. پیرو چه چیزی؟ پیرو بودن حالت من در حالت ایدئال ذهنی. چیزی که اینجا خیلی خیلی مهمه این نکته است که ما نمیتونیم ماکسیموم استفاده رو از تمام چیزهایی که داریم ببریم. این یه اصل زندگی عزیزان. من چیزی که مهمه خودم هستم، ذهنم مهمه، تصمیم درست و معامله گری بگیرم، 2 تا ترید درست بکنم، 2 تا کار قشنگ بکنم، 2 تا سرمایه گذاری درست بکنم، جبران شده. بردن که بردن، نوش جونش. حتما بیشتر از من نیاز داشته، مبارکش باشه، میگفتی جعبه رو برات میفرستادم. چیزی که بسیار مهمه اینه که ما به عنوان یک فرد مستقل که در مسیر رشد شخصیتی و تقویت روانشناسی فردیمون هستیم باید بدانیم انتظار نباید داشته باشیم. انتظار ابزاری است که اگر افزارش دست ما باشه به شدت میتونیم زندگی راحتی رو داشته باشیم. من از پدرم نباید انتظار ورای چیزی که هست داشته باشم. شما باید با انتظارتون بازی کنید. خیلی وقتا با واقعیت نمیتونید بازی کنید. تسلیم. شما اومدی تو بازار مالی بورس میگی انتظار دارم 1 ساله 100% بازی بده. 11 ماه گذشته هیچی نشد. رفتی تو بازار ملک خورده به رکودش 11 ماه هیچی نشده. رفتی تو بازار طلا 11 ماه سرکوب دلار هیچی نشده. چه انتظاری داشتی 1 ساله؟ کی گفت 1 ساله در نظر بگیری؟ انتظار اشتباهی بکن 2 ساله. فکر کنید، تصویر سازی کنید، تخیل داشته باشید، با انتظارات بازی کنید و نترسید.
سعی بکنید احساساتتون رو و افکارتون رو پیرامون اون اتفاقی که تو زندگیتون تو هر حوزه‌ای افتاده کنترل بکنید. تمام کسانی که کارهای بزرگ انجام میدن ابتدا تو ذهنشون انجام میدن، بعد به ورطه عمل میرسونن. ابتدا این رو به صورت ذهنی انجام میدن. الان 20 سالته، کل زندگی تو تعریف کن. بسم الله، من همه رو گوش میدم. بیچاره شدم تو پشتیبانی. 40 سالمه، کل زندگی تو تعریف کن. چند دقیقه میتونی راجع به زندگی صحبت کنی؟ چند دقیقه راجع به تصمیمی که گرفتی میتونی صحبت کنی؟ چند دقیقه راجع به دلایل خرید خونه، دلایل خرید ماشین، به چه دلیل داری میری این ساعت رو میخری؟ 10 دقیقه بعد بتونی صحبت کنی؟ ما قرار قوانین رو بدونیم، راحت زندگی کنیم، اشراف داشته باشیم که چیکار کنیم؟ احترام بذاریم به قوانین و این قوانین رو بپذیریم. بنابراین پذیرش و احترام خودشون به شخص قانون نیستن، ولی در پی قوانین بایستی انجام بشه. هر موجودی روی این کره زمین یک کاری رو داره انجام میده، برای اون کار آفریده شده، برای اون کار زاده شده و هنر یک انسان به عنوان کسی که اشرف مخلوقاته و اثر انگشت منحصر به فردی داره چیه؟ پیدا کنه که او برای چه کاری آفریده شده. قانون برای خودتون بذارید، برای خانواده‌تون بذارید، برای دخل و خرجتون بذارید، برای زندگی تایمتون بذارید، برای اوقات فراغتتون لحظه به لحظهش بشینید برنامه‌ریزی کنید، قانون بذارید. آقا من در روز نیم ساعت اوقات فراغتم رو قانونه باید کتاب بخونم. تمام موجودات کره زمین رشد پیدا میکنن، نه به خاطر خودشون، به خاطر دیگران. درخت رشد پیدا میکنه تا اکسیژن بیشتری تولید بکنه، نه به خاطر خودش، به خاطر دیگران. خودشو شناخته، وظیفه‌شو فهمیده، رسالتشو فهمیده، داره میجنگه. درخت رعد و برق خورده، یه سمت درخت از بین رفته، با سمت دیگرش داره ادامه میده، موفقیت آمیز بزرگ میشه، نه به خاطر خودش، به خاطر دیگران، به خاطر پروردگارش. اگر با دل، چشم دلت باز باشه، اون رو میشنوی، میبینی، متوجه میشی. و جالبه تو سکوت مطلقم این اتفاق میفته. نه نیاز دوره‌ای ثبت نام کنی، نه نیاز هزینه مالی پرداخت کنی، نه نیاز چیزی پرداخت کنی. فقط کافی پیش نیازهای عاشق شدن رو پاس کنی. اما چیزی که خطکش نداره و با چشم نمی شود دید و بسیار ارزشمنده و در ترازنامه شما بسیار بسیار جا داره چیه؟ اعتباره. و من نمیدونم حکمتی بوده من انقدر در علوم مالی به انتها برسم تا بفهمم چقدر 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 زیباست که یک چیز رو بهش میرسی و بعد تازه به پوچ بودنش متوجه میشیم. دوباره به یک چیز دیگری باید برسیم و بعد خودمون هیچ میشیم. عزیز دلم، خداوند مهربان یار یاورتون باشه.